Ti piace? Ti piace? تاجر ما هم ماشین دارم با خودی پشت سوار بیاد میکنم ما اینگاه خلا اونش عمل کنه خوبی بخیر مشت دیگه بس وده ما بدبخت الان خواهشی که دستی حساب ماشین از بجا اصلا پاتیش کرد ولی ما گذشت که اون فرار شد ولی می ماشین گذشت و تیک ما خبر چیه؟ دنیا خوبی بهتر بود دنیا؟ نه چیزی نیست. چند روزه نهار چند نفر یا حالتی وقتی که چند روزی ماصدوم شو هیچ وقتی مریض است همش میخوره ماست نخور؟ نه همش نه خده ماشینت تو اشی نیسان نیسان هم هیچی فعلا این بنده خودم بردش اصفهان داره کاراش انجام میده من بنده خودم دستش خالیه Skillon per kubra in i sakna damer از این چند روز میخوایی ولی مریضه اصلا نیتی خیلی نیتی خانم معمولی گفت تو برسان لازم آزمان از سکن کبرم باید تابت سکنو ایری اما بگم یه سرگذشت ما چنوبیه آنقدر سختی و همه چیز ماشین خیچی تا حالای گیری سختی چشکین تا روی دستی داشتیش ریت نشدی سری دوست چه ریدش دوست نشدی چه و روزان چه دو سوال والا منم یه رفیق نهتیم دوستم آدم با اعتمادی بی آدم خوبیه من بنده خدا هم داشت نه کوبره خیلی سکنی این صابونه ما سر دیگون در خیلی سکنو حالا خون باش صحبتی که نوید چند رو وقتم بده این نیسان هم بینو میتونم درست کنم با این بنده خدا وانوم خواهد ولی دنیا بابا چوشه بهتر نبودی؟ نه این دارو جایی چیزی بشه هیچی نمیده یه چی بشه بخریده خیلی ما سکنو زیبه اونه که از میسون اومه پری الان میش واسال این صابونه همش برینه خمت سکنو بکوبرم بای ماشی کبرم نیمه کوره ماشی تتعشدی چدی والا من شرمنده شام بخورم این همه سختی کشیدین الان که به آسونی برسیم الان که خیلی به آسونی برسیم این گرفتاری پیش اومد این بنده خدا هم خوش بوده دستش خالیه بگم چه خدا الان ایده خیلی تکنی خمه بکوبرم این صابونه و ریگو خب یه کاری کنم این صابونه یه وقتی سونام بین های ماشین ایتریم زیتر درست کنیم که بالاخره به کفالتی چیه داره این خانم دیگه برای به سنجافی بود دیگه نرفتی سنجافی ندیده نیتیده خب برم تو کنم این دو ایره مریضه نه دارو نه سوبرمش نه هیچی الان یه رفیقی دارم تا منم ایتری خورده پیل برام قرضی الان یه سنجافی تا برم با این صابونه هم صحبتی کنم من ایتری وقتمو بده اگر وقت دو بهتره اینا هم خون یه کارش کنم
خدا خب من به اندازه کافی اعصابم خوب است. ما امیر ری رفیقمون ری عروسی جیر کردیم اون سکیم خدا رفیق من آدم بدبختی و خون بدتر هم انشالله خدا بزرگی درست کنه. این ماشین رو ازاد تا در دلی ازاد تا چیسته رفیق تارا و تو میرم به رفیق کل تارا رفیق و تو میرم چند سال در دلی چه آیی میرم همه ماشی می چند ساله با ساختم کنم تا این اسلامی چی بیام دست همون دستی ردیش رفیق پیت نشکنی رفیق باز میبینی تخنی رفتی با رفیق ریتی کنی آیتی ریت میکنی وزن و ترتری این رفیق هم آدم خوبیه من بدبختم ماشین دام دستش که یه چند روزه فلاکت خوشم زندهش بیا آده کارش انجام بده این بدبختم و میلی گرفتار رو بی هم یه کارگری داشت کارگری که من آهم بی سر بی پای بی معتادی بی ماشینی بلا نصر شوی الان ماشین هم ما داریم کارش انجام میده بنده خدا هم الان اوسه کوری بیاری از کوری بیاری خز ماشین کنی والا بگم چه الان ماشین هم به کارش من اوسه و کوبره الان صابونه چند بگو تو برادر کوبره سکنم چی ندارم برانته چی سکنم الان خون باش صحبتی کنم مامان بابا ما اذیت نکن دارم خلاصی ستونم من چی بد سکنم اینا دوایی مریضه اون خانم مجیری زن خبر سنجرافی بلی من پیل داریم نه ایچی یک ساله ایده خالی چند روز چی نخردی آه درست نوشوی هم اون رو خوشون نخردی خواستی درستی با انشالله بیاریم تا بخوابی همه چیز جورا میکنم بلا خودم با فیچ کارم خواهم بالاخره یه رفیق داشت مویوه زنگ زدم قرار یه ماشی برم سن ماشی کار کنم الا ماهیانه یه چیزی بهم میده کامی چند روز سبزی کنم دنیا رو من میدم و همین آقای پیلی تیم دست بسیار بیا ماما چشم باش بابا سگاه میکش لا برنوری نون بخیر برن نون بخیر خب نگوستن دی خب بیاید چی بخورم الان نون بسیار بخیر ما بشی بشی عزیزم چی بگی برای کارو بیا تا برم دوش تو بابا بیا تا برم دوش تو گاهی چی گاتم و چی باش بگم دامه بخرم گاهی چی گاتم و چی این سونگرافی که الان دوی گریم ما چند ماهه این
7 ماه 8 ماهی که بعد بچرخ شد نه امید و زمونشم بری سنجاب نه این که بعد بچرخ گوش خانم ماما جوری دیار میزنی هرجارم مور بانزا ریکنه ایگه وستو سنه چه تو که بس دار بنیایت میگم وقتی خراب نموخده خدا بزرگه الان من یک قرضی پلای کنم 35 سال برم مسئول بیافت چند سالی در دلی چشمی چند سالی دل او یا نیست سرمان وزمست او یا بریتو دزان و چند بود درستی انشالله درست شکرم خدا بزرگیه دنیا من میرم سرکار دنیا بابا دنیا بیرون بابا بیرون بخیر بابا بیرون بخیر بشی الان نون بره بسیار بخیره تا ما برم یه سری رفیق من بزنم برای ماشین چی که رسیدی که رفت دنبال شدم دقیقا خودت چه بخواه چند روزه خود سی نخردی زید خود کن این علاقه رو بگی زیفی بخود خواهی دقیقا چه بخواه چطور داشته و برای ازا یه چی که الان گسنم نیم اینا تا فعلا برم یه سری بزنم به رفیقم الان چی که الاخر میارم با این صابونه صحبتی که نم نمیگه چی بشی نون برده بشی بابا بشی با نون دنیا باش نمیخواه نمیخواه بابا بشی نون بخور بشی نون بخور خدا حافظ سلام من نیتی که من زمین لا میرم با صحبتی که نم ماشین چی که زیادش آخرشی خواد شد باش خدا حافظ سلام نه بینید بخطر خوب